قسمت ما تخم مرغ همراه بره‌ای که داشتیم به مدت 10 تا 15 دقیقه خوب هم میزنیم. بعد از اینکه تخم مرغ بره را هم زدیم، پودر کاکائو به او اضافه میکنیم. از همزن دستی استفاده میکنیم چون دوست ندارم که به حالت خیلی از حالت تند استفاده کنیم و به آرامی او را هم میزنیم. و نکته دیگه که داره ای است که از همزن دستی استفاده میکنیم چون کیک ما حالت اسفنجی داشته باشه. وقتی که کاکائو هم زدیم میتونیم آرد اضافه کنیم. این قسمت بیکینگ پودر اضافه میکنیم. قالب خود را از قبل آماده کردیم. فعلا در درجه 175 و به مدت 40 تا 45 دقیقه ما کیک مابین از اون میپزیم. شیر همراه وانیل و همراه بره را با هم گرد کردیم و به مدت 5 دقیقه میجوشانیم تا حالت غلیظ به خود بگیره. از این مایعی که به دست میاریم ما هم برای تر کردن روی کیک و هم برای اینکه غلظت روی کرمی که کم کنیم میتونیم از استفاده کنیم.
بعد از اینکه کی خود آماده کردیم میتونیم در مابین یخچال به مدت 5 تا 6 ساعت بمانیم تا حالت سفت به خود بگیره.